بفرمایید. با سلام مجدد خدمت دوستان. این جلسه، این نشست همینطور که میدونید نشست سیاسی خالص یا نشست مسائل روز نیست، نشست پژوهشگریه. پژوهشگری یا پژوهش مطالبی است که در آن واحد شاید کاربری نداشته باشه، ولی خب در دراز مدت به ژرفای کار که میریم اونا هستن که بایستی در آینده بهشون تکیه بشه. از این نظر میگم که دوستان این شبهه پیش نیاد که یا ما حالا درگیر این مسائل هستیم، حالا شما رفتی به این مثلا توجه میکنید. اسم مقاله است آرش کمانگیر. موضوع آرش کمانگیر در فرهنگ ایران باستان نه یک اسطوره ساده که داستانی ریشه‌دار در ژرفای فرهنگ دیروز و مطالبات امروز ما از جهان دارد. بنا به نوشته‌های گوناگون که قدیمی‌ترین آن در یشت هشتم اوستا آمده و تیشتر یشت نام دارد، آرش تیرانداز در گفتگویی که میان سپاه توران و ایران پیش آمد مقرر شد از خاک ایران که تورانیان به آن تجاوز کرده بودند به سوی خاک توران تیری را پرتاب کند تا هر کجا که فرود آمد آنجا را مرز ایران و توران قرار دهند. درباره داستان آرش کمانگیر بجز اوستا در آثار ادبیات دوران پس از اوستا و نیز دوران پس از اسلام بسیار نام برده شده است. در ادبیات دوران ساسانی در رساله‌های ماه فروردین روز خرداد تیرانداز را منوچهر معرفی کرده که بنا به مطالعات دیگر میتواند درست باشد. در آثار بعد از اسلام نیز در کتاب‌های طبری و ابن اسیر و مجمل التواریخ کمابیش از رویداد آرش کمانگیر نام برده شده است که به احتمال زیاد این نویسندگان موضوع را به طور مستقیم از اوستا برداشت نکردند، بلکه مأخذ آنان تنها آثار بعد از اوستا و در کتاب‌های دوران ساسانی و یا نقل قول‌های شفاهی بوده است. اسطوره آرش کمانگیر. قبل از شرح رویداد آرش کمانگیر لازم است به کوتاهی درباره اسطوره و جایگاه آن در فرهنگ ملل بپردازیم تا خواننده بتواند با برداشت بهتری مطلب را دریافت کرده و به نتیجه گیری ژرف‌تری دست یابد. اسطوره در فرهنگ ملت‌ها بنا به تعریف داستانی باستانی از شرح جانفشانی‌ها و کوشش‌هایی است که منجر به خلق یا نجات و یا تغییر بزرگی در زندگی آنان شده است. وقتی ملتی در دوره‌ای از حیات اجتماعی خود دچار چنان سختی می‌شود که وجود تاریخی خود را در خطر می‌بیند، برای انگیزاندن خود و ایجاد جنبشی بزرگ برای بازیافت اجتماعی و حفظ خود در برابر هجوم بیگانه دست به خلق اسطوره می‌زند. او برای این کار ابتدا یک داستان حقیقی را از تاریخ و یا گذشته خود به عنوان جانمایه اصلی اسطوره انتخاب کرده و تمام آرزوها و خواسته‌ها و فرهنگ خود را در قالب قهرمان آن داستان پیاده می‌کند و سپس اگر لازم باشد محل رخداد را از جایی به جایی که لازم باشد می‌برد و برای تأثیرگذاری بیشتر بر همزمانان خویش آرایه‌هایی هم بر آن می‌بندد تا از آن مجموعه داستان شنیدنی پر از بیم و امید و خشم و آرزو و زد و خورد و کشاکش پرورانده و در پایان آن را به سود آرزوهای تاریخی خود گردانده تا بتواند به کمک آن سرفرازاند و کوله‌بار فرهنگی خود را پرتر از آنچه که بود تحویل فرزندان داده تا اگر زمانی به کار آمد آنان نیز از آن بهره گیرند. با این بیان گرچه واقعیت اسطوره را نمیتوان حکایتی هم عرض تاریخ مستند دانست، لیکن با دقیق شدن در پیچ و خمها جای جای رویداد آن میتوان فرهنگ و تمدن ملت صاحب اسطوره را از دل آن بیرون کشید
و به نتایجی دست یافت که کم از تاریخ مستند نداشته باشد. اسطوره آرش کمانگیر نیز جدا از این قانونمندی نیست. بنا به منابع و مآخذهایی که درباره آرش کمانگیر در آثار گوناگون آمده، برآیند این رویداد آن است که در عهد پادشاهی منوچهر تورانیان با سپهسالاری افراسیاب به خاک ایران حمله کرده و در حوالی گرگان امروزی، جایی نزدیک شهر ساری، و در روز 13 تیر ماه مطابق با جشن تیرگان کوچک هر دو لشکر خود را در برابر ادامه نبرد و نتیجه مند کردن آن ناتوان دیده و ناچار برای پیشگیری از ادامه خونریزی بیشتر میان خود چنان می‌نهند که تیری از سوی ایرانیان به سمت شرق، یعنی کشور توران، انداخته شود تا هر جا که تیر بر زمین افتد آنجا را مرز ایران و توران بدهند. برای این کار آرش آمادگی می‌نماید. وی در ابتدا تن خود را به همه نشان داده و میگوید ببینید در این تن هیچ آسیبی نیست، لیکن من سر آن دارم تا جان خود را بر سر این کار نهم و سپس تیر و کمانی را که برای این کار از مصالحی ویژه ساخته بودند در اختیارش قرار میدهند. آرش پس از گرفتن تیر و کمان آن را چنان به سوی شهر پرتاب میکند که جانش نیز همراه آن از تن بیرون رفته و بیجان بر زمین میافتد و خداوند نیز باد را دستور میدهد تا تیر را از دورترین نقطه خاک خراسان، جای میان فرغانه و طبرستان برساند و در آنجا تیر بر درختی گردوی تناور می نشیند. نام آرش در واقع یک نام نیست، بلکه یک صفت به معنای تیرانداز است. به نظر می رسد این واژه ریشه هندواروپایی داشته باشد، زیرا در انگلیسی نیز به کمان آرک می گویند. در زبان فرانسه نیز به کمان آرش و یا آرشه گفته شده که همگی دارای ریشه مشترکی هستند. بنابراین می توانیم واژه آرش کمانگیر را به کماندار تیرانداز بیانگاریم که صفتی مرکب است. آقای فریدون جنیدی آرش را همان منوچهر دانسته که می تواند بنابر شواهدی درست باشد، لیکن در رساله پهلوی و دیگر مآخذ پس از اسلام زمان رویداد دوران پادشاهی منوچهر بوده که خود نیز در آن جنگ دفاعی شرکت داشته است. بررسی اسطوره شناسانه شناسنامه رویداد آرش کمانگیر. بنابر آنچه گفته آمد، از نگاه اسطوره شناسانه به این رویداد نتایج زیر قابل نتیجه‌گیری است. 1. جنگ از نوع پدافندی یعنی دفاعی بوده و سپاه افراسیاب وارد خاک ایران شده است. 2. بزرگان ایران و توران هر دو خود را در چنان وضعیتی نمی‌بینند که بتوانند سرنوشت جنگ را از راه ادامه جنگ رقم بزنند. در چنین شرایطی لازم است با نگاهی واقع‌گرایانه و دور از برخوردهای احساسی با گفتگو و بدبستان به راهی خردمندانه و آشتی جویانه دست یافت. 3. انسان با ویژگی آرش کمانگیر به این نتیجه رسیده است که برای نجات هرچه بیشتر خاک وطن اگر جان را هم بر سر آن بگذاری باز هم چیز زیادی نداده‌ای. 4. عنوان کردن بیجان شدن آرش کمانگیر در این اسطوره نشان از آن دارد که در میان مردمی که آن اسطوره را ساخته و در دل خود نشانده‌اند، در مواقع رودررویی با دشمن عادی ترین کار گذشتن از جان برای پیشگیری از تجاوز است. در سالها پیش یکی از نویسندگان داستانی می نویسد به نام آرش در قلمرو تردید که طی آن می گوید آرش به دلیل بی‌ارادگی از انجام کار خود باز ماند. قضاوت در این مورد گرچه از نگاه تاریخ نگاری علمی کاری ناممکن است، لیکن از نگار اسطوره شناسی می توان این اظهار نظر را بی تردید نادرست خواند. زیرا اگر آرش به سبب تردید و ترس از انجام کار بزرگ باز مانده بود، دیگر اسطوره‌ای در دل مردم شکل نمی گرفت که بخواهد جایگاه حماسی به خود بگیرد و در آثار گوناگون از جمله اوستا ثبت گردد. 5. ایرانیان باستان گرچه برای انجام هر کار بزرگ همه دانش، فن، اندیشه سیاسی و راهکارهای ممکن را به کار می گرفتند،
لیکن خود را از آراستن به آن کوشش ها به اعتقاد آن جهانی به عنوان پشتیبانی معنوی آن فرایند بی نیاز نمی‌دیدند. در رخداد آرش نیز همین گونه اتفاق افتاد. آنان یعنی ایرانیان بهترین کس را برای این کار انتخاب می‌کنند. آرش سپس تیر و کمان را با مساله‌ای که هر کدام از جایی در خور فراهم آورده شده می‌سازد و در پایان خداوند به باد دستور می‌دهد تا تیر رها شده را از کوه رویان برگرفته و به دورترین نقطه خراسان و در برخی از منابع بلخ برساند. ترکیبی از تدبیر دو جهان. این بخش از داستان نیز نشان دهنده درونمایه فکری ایرانی در رسیدن به هدف بود. بهره‌گیری از نیروهای واقعی جهان مادی همراه با آراستن آن به اندیشه معنوی. ایران امروز و حماسه آرش کمانگیر. حماسه آرش کمانگیر در جهان امروز برای ایرانیان بزرگترین ابزاری است که میتوانند نه تنها در خدمت آنان بلکه در خدمت شرق گرفته شود. همان گونه که میدانیم افکار عمومی ملت‌های غرب درباره جهان باستان که نقش بزرگی در بنیانگذاری فلسفه سیاسی آنان دارد، بر این پایه است که در جهان باستان دو تمدن وجود داشته. یکی تمدن غرب با نمایندگی یونان و دیگری تمدن شرق با نمایندگی ایران. تمدن غرب سرشار از وطن پرستی و دموکراسی و آزادی خواهی و دانش پژوهی بوده و تمدن شرق مملو از دیکتاتوری و بی‌تفاوتی نسبت به وطن و بیدانشی و بر سر هم بربریت بوده است. و اکنون که جهان به این مرحله رسیده است، فلسفه سیاسی غرب هنوز همان جانمایه اندیشه یونان باستان به شرق را در اندیشه خود دارد. لذا بر این باور غربیان به خود حق داده‌اند هر تحقیری را که می‌خواستند به شرق روا داشته، با این استدلال که ما سرور هستیم چون در غرب هستیم و آنان برده بوده چون از شرق هستند. این استدلال را به لحاظ تاریخی اولین بار ارسطو بیان کرد و شرق ستیزی به نام هرودوت نیز آن را نقد کرده است. بنا به نوشته ها، ارسطو که استاد اسکندر بود در میان آموزه های خود به شاگردش گفته بود که در آینده اگر شرق یعنی ایران را تسخیر کردی، آنگاه هرگاه با یک یونانی برخورد داشتی با وی مانند سرور رفتار و اگر با یک ایرانی وی را مانند یک برده بپذیر. گرچه با تحقیقاتی که طی سالهای اخیر انجام گرفته دروغ بودن هرودوت بارها آشکار شده است، شکست ایرانیان از یونانیان به اندازه کافی بازشکافی و تفاوت واقعیت‌ها با آنچه که هرودوت گفته تا حد زیادی آشکار شده است. لیک غرب هوش خود را به روی همه واقعیت‌های رخ داده در آن روزگار بسته و خبررسانی چند یونانی مشعل به دست را نشانه شکست ایرانیان دانسته نماد صلح میان ملل جهان می‌نمایاند. این نماد و داستانی که در پشت آن قرار دارد حتی اگر درست هم باشد هیچ ارتباطی با دوستی ملت‌های جهان ندارد، زیرا آن مشعل دست گرفتن و دویدن به یاد رویداد یونان باستان نشانه پیروزی یکی بر دیگری در جنگ است و اندیشه صلح‌طلبی در آن جایی ندارد. بر این پایه به روشنی آشکار است که غرب می‌خواهد با عنوان کردن این مشعل، منظورم مشعل المپیکه، پیروزی تاریخی غرب به شرق را یادآوری کند و افسوس که ملت‌های شرق نیز بدون توجه به تاریخچه آن در المپیک‌هایی که در کشورشان برپا می‌شود آن مشعل را با افتخار در دست می‌گیرند و می‌دوند. اینجاست که آشکار می‌شود ملت‌های شرق، حتی آنان که در پیشرفت‌های فناورانه همپای غربی‌ها هستند، هنوز خود را نیافتند و عمق نگاهشان حداکثر از معرفی سامورایی‌هایشان فراتر نمی‌رود. البته این چیزی نیست که آنان باید بدانند، لیکن اگر قرار باشد روزی فرهنگ و تمدن ایران پشتوانه سرافرازی شرق در برابر غرب قرار گیرد، آنگاه است که دیده می شود آنچه از مشعل المپیک
که نابجا نماد صلح ملت خوانده شده است برای این اندیشه موجه‌تر می‌نماید حماسه آرش کمانگیر است. این حماسه با روح خود به خواننده میگوید اگر میتوان با مذاکره و گفتگو و درست اندیشی راهی برای گریز از جنگ و خونریزی یافت، چرا از آن بهره مند نشویم؟ و صلح میان انسانها در همین خلاصه شده. گفتگو به جای جنگ حکایت انسانیت دارد، نه بردن خبر نابودی هماورد در میدان نبرد. اگر غرب خود را به نادانی زده است، شرق باید وی را به هوش آورد.